Word 2016 استایلز گروپ. در استایلز گروپ مثلا من یک پاراگراف یا یک فریز انتخاب میکنم. من از این قسمت یک استایل برش میتونم. در مثال نو اسپیسینگ استایل و یک پاراگراف دیگر کلیک کرده من استایل تایتل برش میتونم. یک پاراگراف دیگر انتخاب میکنیم. در مثال استرانگ استایل برش میتونیم یا تمام پاراگراف استرانگ استایل میتونیم. پاراگراف دیگر را انتخاب کرده میایم در اینجا مثلا انتنس قرار میدیم. استایل ها گروپ از تکست های فرمت شدگی هستند که از قبل فرمت شدن و ما شما با آسانی از اینا استفاده کرده میتونیم. و یا یک پاراگراف خودمون انتخاب کرده میتونیم در اینجا یک استایل یک مثلا سایزش بزرگ میسازیم، از اینی استایل برش میتیم، طور مثال بولد میسازیمش. این یک استایل است. لیکن به عوض از اینکه برای هر پاراگراف تکرار کار کرده بریم میتونیم از استایل هایی که در اینجا هستن در لیست استایلز از اینا یک دانش انتخاب کرده کار بگیریم. و هر استایل یک کاربرد خاص خود داره. مثلا فصل ضربین جمله، برای نورمال تکست، هدینگ تو میتونیم از این استایل ها استفاده کنیم. و یا طور مثال در این قسمت ما یک استایل را که جور کردیم کلر برش میتونم اتلیگام میسازم میره، فانت تایپش هم چینج میکنم. طور مثال تایمز نیو رومان. اینی را میخوایم یک استایل سیف شود. پس میایم در گروپ استایلز و کرییت ا استایل انتخاب میکنیم. نامش میمانند طور مثال استایل یا یک نام دیگه میمانند تریپل ای. میتونیم بالای مودیفای کلیک کنیم و تغییرات بیاریم درش. در این قسمت مودیفای را انتخاب کرده میتونیم نام استایل چینج کنیم و استایل در اینجا انتخاب کنیم که یا تنها پاراگراف است، تنها یک کاراکتر است یعنی یک لغت است، یا پاراگراف کاراکتر لینک است. و یا هم میشه به شکل تیبل باشه و یا فرمت یا استایل لیست داره به این شکل. من نوش انتخاب میکنم فعلا که این پاراگراف و کاراکتر است و بیسش نظر به کدام استایل گرفته شده، نورمال یا نو استایل یا نظر به هدینگ 1 گرفته شده و یا هدینگ 5 گرفته شده. در مثال این هدینگ 1 یا ساب تایتل میگیره. و پاراگراف بعدیش هم یک استایل انتخاب میکنیم، بیس انتخاب میکنیم. میتونید در اینجا فونت تایپ، فونت سایز، بولد، ایتالیک، فونت کلر و نوع خط را در این قسمت چینج کنیم. بعدا بالای اوکی کلیک میکنیم. یک استایل جور شد و سیف شد. حالا یک پاراگراف دیگر اگر من انتخاب کنم یا یک لغت انتخاب میکنم میایم در استایلز و اون استایل را که من جور کردم با نام استایل یک کلیک میکنم و از این با آسانی یاد کرده میتونم. دیگه ضرورت ندارم که هر پاراگراف انتخاب کرده جدا جدا این کارا رو تکرار انجام بدم. فقط پاراگراف کلیک میکنیم و می استایل برش اتومات اد کرده میتونیم. به این شکل. و یا هم پاراگراف انتخاب میکنیم میایم در این قسمت کلیر فارمتینگ تا فارمتینگش پاک شود و از این کلیر فارمتینگ استفاده. و یا هم میتونیم یک تیپ پاراگراف انتخاب کرده بدون از اینکه از اینجا انتخاب کنیم میایم اپلای استایلز، یک نوع استایل انتخاب میکنیم مثلا هدینگ استایل 1 که جور کردیم و یک استایل دیگه. بعدا مودیفای یا ریپلای کلیک میکنیم تا اپلای شود.